دوستان، محمد هستم از وبسایت کریپتالین. خدمت شما هستم با یکی دیگه از آموزش‌های جذاب حوزه کریپتوکارنسی. خب تو این ویدیو ما می‌خوام در مورد اینکه چطوری توی صرافی بایننس به وسیله روش استیکینگ کسب درآمد کنیم. خب حالا بیایم ببینیم استیکینگ چی هستش. خب دوستان ببینید، ما چندین نوع روش کسب درآمد داریم توی بازار ارزهای دیجیتال. یکی از اونها روش هولد کردن هستش. ما یه ارز رو انتخاب میکنیم و چندین ارز رو انتخاب میکنیم، تحلیل میکنیم، نقطه ورود مناسب رو پیدا میکنیم، وارد ارز میشیم و با دید بلند مدت نگهش میداریم، مثلا با دید 4 ساله 5 ساله. خب یکی از راه‌ها اینه که اونو توی کیف پول هامون نگهداری کنیم و توی گوشه همینجور علکی نگهداری کنیم. ولی یکی از راه اینه که چرا نیایم این ارزمون رو رشدش بدیم. هم داریم نگهداری میکنیم، هم داریم رشدش میدیم. به عبارتی سپرده‌گذاری کنیم و سود بگیریم. توی صرافی بایننس این امکان رو برای ما ایجاد کرده که بتونیم ارزهایی که به روش پروف آف استیک هستن رو سپرده‌گذاری کنیم، استیک کنیم و با یه درصد مشخصی که خود صرافی مشخص میکنه سود دریافت کنیم. خب توی این ویدیو میخوام ببینیم چجوری این مرحله رو انجام بدیم. خب وقتی که وارد صرافی بایننس میشیم، وارد اکانت میشیم، چه قسمت فایننس به بایننس ارن میریم. خب توی قسمت بایننس ارن ما چندین نوع استیکینگ داریم، روش برای کسب درآمد داریم. ما فعلا با این قسمت کار داریم. انشالله قسمت بعدی هم توی ویدیوهای بعدی خدمتتون آموزش خواهم داد. ما فقط با این قسمت کار داریم، لاکت استیکینگ. لاکت استیکینگ چی هستش؟ ارزی که ما انتخاب کردیم قفل میشه. به عبارتی داریم عین رفتیم مثلا توی بانک سپرده‌گذاری کردیم، قفل میشه، به ازای داراییمون سود بهمون تعلق میگیره. خب وارد این قسمت میشیم. تو اینجا ما لیست کل ارزهایی که به صورت استیکینگ هستن رو اینجا مشاهده میکنیم. شاید رو بپرسین همین تعداد خیلی. اگه اینو بزنیم کل ارزهایی که میتونیم توی صرافی بایننس استیک کنیم رو برایمون نمایش میده. این پروداکت هستن دیگه، اینا رو ما خریداری سابسکرایب میکنیم. خب حالا من مثالم رو برای کاردانو میزنم. ببینید حالا ما فرض میکنیم ما کاردانو داریم، اینجا میخوایم استیکش کنیم و سود بگیریم به ازای داراییمون. خب اینجا اطلاعات مختلفی رو آورده. این میزان سود به صورت سالانه هستش دوستان، اینو مد نظر قرار بدید. این سود رو سالانه بایننس ارائه میده که با یه ضرب و تقسیم میتونیم با توجه به پریود و دیوریشن استیکینگمون سودی رو که برای ما تعلق میگیره رو پیدا کنیم. حالا اینجا مثلا انواع دیوریشن داره، 15 روزه، 30 روزه، 60 روزه، 90 روزه. خب مثلا من که 90 روزه رو میذارم سولد آوت شده، یعنی عین یه بلیت سینما هستش فرض کنیم، یعنی تعداد خیلی زیادی اومدن و اینجا استیک کردن به صورت 90 روزه و ما دیگه نمیتونیم استیک کنیم. همچنین هم توجه کنید که هر چقدر این بازه ما بیشتر باشه سودمون کمتر خواهد شد. این یک قانونی هستش که خود صرافی گذاشته. خب حالا مثلا ما اگه 15 روزه رو انتخاب کنیم به صورت سالانه 17.79% بهمون سود خواهد داد که اول اینو باید تقسیم بر 12 کنیم که به صورت ماهانه بیاد، بعد اونو باز تقسیم بر 2 کنیم که سود 15 روزمون برای ما محاسب بشه. خب حالا ما فرض کنیم کاردانو داریم، میخوایم اینو استیک ناو رو میزنیم. خب توی این قسمت میزان، اولا میزان مینیموم کاردانویی که میتونیم استیک کنیم آورده، ماکسیموم و کل اطلاعات سوددهی رو آورده اینجا که استیک دیت روزی هستش که ما داریم استیک میکنیم و کلی اطلاعات اینجا آورده و همچنین اینجا باید اینو بزنیم، به شرایط رو قبول میکنیم و استیک کنیم. خب حالا ما اول 15 روزه رو
کلیک میکنیم. من الان به حسابم کاردانو فعلا ندارم چون من قبلا استیک کردم. اینجا مثلا میزان مثلا 100 تا کاردانو رو اینجا میزنیم، اینجا میاره و استیک رو بزنیم، کانفرم رو بزنیم، ما سابسکرایب میشیم و پول ما، اما دارایی ما قفل میشه و بهش سود تعلق خواهد گرفت در مدت زمان مشخص. حالا چجوری بیایم اینو ببینیم؟ حالا بعد اینکه استیک کردیم چجوری بیایم اینو ببینیم؟ میریم توی والتمون، والت اینجا گزینه ارن رو بزنیم، ما اینجا کل دارایی هایی که استیک کردیم رو اینجا میتونیم مشاهده کنیم. مثلا من اینا رو استیک کردم و اینجا میتونم مشاهده کنم دارایی. یه قضیه بخشیم باید لاکت استیکینگ رو بزنیم که کل داراییمون اینجا مشخص بشه. ببینیم مثلا من الان کاردانو استیک کردم، میرر، وانیش، میرر، سوشی و این asset ها رو کار نداشتم، توی کیف پولم مونده بود بیکار، من گفتم استیک کنم و سود بده. یه موضوع دیگه هم که خدمتون باید عرض کنم، مثلا فرض میکنیم شما استیک کردین ولی الان نیاز داریم به داراییتون، میخوایم اینو پس بگیرید. ریدیم ارلیور رو بزنید، پول شما به حسابتون برگشت داده میشه، ولی باید اینو توجه کنید که تا مثلا فرضاً اینجوری مثلا بزنم 14 روز یا مثلا 12 روز شما استیک کردین، حالا میخوایم اینو بگیرید. اگه اینو بگیرید خارج از محدودی که هنوز تموم نشده، شما 15 روز استیک کرده بودین، توی 12 روز میخوایم بگیرید، کل سودی که تا 12 روز گرفته بودید به شما تعلق نخواهد گرفت، فقط پولتون به حسابتون برگشت داده خواهد شد. خب دوستان، امیدوارم که این آموزش مورد توجهتون واقع شده باشه. موفق و پرسود باشید. خدا نگهدار.